به گوش جان گوش اندازند. خود حکایت میکند سفیان ابن عبدالله: قلت یا رسول الله حدثنی بامر اعتصم به. ای حبیب خدا، من کو برای صحبتهای تو پدر و مادر ما به نام آن خدا فدا میکنم. من که همیشه پایبند نصیحتهای تو هستم، همیشه سخنهای تو را به تمام دنیا نمی فروشم، سخنهای تو را خیلی گوش میکنم. از زمانی که در پهلوی تو هستیم، از زمانی که مصلحتی تو را گوش میکنیم، آدمگری را دریافت کردیم، حقیقت را یافتیم. ای حبیب خدا، باز میخواهم حدثنی بامر اعتصم به. پدر و مادرم فدای جانم، فدای جانت باد. ای حبیب خدا، یک نصیحتم کن، یک جمله برای من بیان کن تا که این جمله را من در دل خود خانه سازم و این سخن در همون خانه دلم تا آخر حیات خود نگه دارم. حبیب خدا وقتی خیلی در هیجان آمدنی سفیان ابن عبدالله را که حس میکرد چی گفت؟ قل ربی الله ثم استقیم. ثم قلت یا رسول الله ما اخوف ما تخاف علیه، فاخذ بلسان نفسه وقال هذا رواه الترمذي وقال حدیث حسن صحیح. عجیب منظره بیان کردن برادران عزیز و گرامی. نصیحت حبیب خدا بر سفیان ابن عبدالله چی بود؟ گفت سخن من، پند من برای تو این است، بگو ای سفیان رب من الله است، بعد از آن پایبند حکم پروردگار بشو. بگو، اعلان کن که تربیتگر من الله است. ذاق طعم الایمان من رضی بالله ربا و بالاسلام دینا و بمحمد رسولا رواه مسلم. چشید لذت ایمان، چشید مزه ایمان، حلاوت برد، با فیض شد آن کسی که الله را برای خود پروردگار اعلان کرد، آن کسی که محمد را برای خود رسول اعلان کرد، آن کسی که این دین اسلام برای خود دین اعلان کرد. بگو پروردگار من الله است. بگو ای صوفیان رزق رسان من الله است. بگو هلاک من، حیات من ای پروردگار در دست توست. بگو ای صوفیان عزت من، خاری من، شرف و بیقدری من ای الله در دست توست. اعلان کن. البته پروردگار مهربان داره، الله داریم که برادرای عزیز و گرامی آن ذات بزرگ اعلان میکند من جاء بالحسنه فله عشر امثالها او ازید. اگر بندگان من، خدا میگوید با یک نیکی اگر به نزد درگاه من آید، من که پروردگار شما هستم در عوض یک نیکی 10 نیکی از اون هم زیاد در نامه اعمالت کتابت میکنم. فقط تو با یک نیکی به درگاه من نزدیک شو. و من جاء بسیئه فجزاء سیئه سیئه. ببین مهربانی الله را ببین. اگر بنده من تو گناهگار شدی، تو خطا کردی، تو سهو کردی، در عوض یک گناه تو من یک گناه می نویسم، 10 گناه نمی نویسم. الله اعلان میکنه در سوره قاف والله علم آیت 15 اعوذ بالله من الشیطان الرجیم و نحن اقرب الیه من حبل الورید. بندگان من
شما نپندارید که برای شما پدر و مادر و فرزنداتان نزدیکتر است، بلکه من از شاهرگ گردن و دیده به تو نزدیکتر هستم. الله اعلان میکند، الله اعلان میکند لله افرح بعباده من هذه بولدها. حضرت عمر رضی الله عنه گو وقتی اسیرها را که نزد رسول اکرم صلی الله علیه و سلم آوردند و در بین آن اسیرها یک زن بود که چیزی را گم کرده بود، خیلی هراسان بود، میکافت. بناگاه نگاه کردیم که یک طفل خردک که خود گم کرده بود و یک گرفت و میگه در پیش بری خود در آغوش گرفت، خیلی مستحکم، و حتی میگوید با وی شیر دادن گرفت. البته مادر به فرزند شیرمک خود یا از او کلانتر البته محبت دارد، مهر دارد. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم به حضرت عمر چی گفتند؟ گفتند دیدید این مادری که این فرزند گم کرده بود چقدر وی بوسه میدهد، چقدر وی در آغوش میگیرد، آنقدر محبت و عشق بر این فرزند دارد. الحال همون مادر گوین همین طفل در آتش میپرتاید. گفتند نه نمیپرتاید. پس حبیب خدا چی گفت؟ لله افرح بعباده من هذه بولدها. قسم به نام آن خدایی که جان محمد در دست اوست، خداوند از این مادر دیده به شما مهربانتر است. چگونه به فرزندش مهربان است، به شما از این دیده مهربانتر است، رحیمتر است. و این خاطر سفیان ابن عبدالله را چی گفت پیغمبر؟ قل ربی الله ثم استقیم. بگو پروردگار تربیتگری من است، پروردگار محافظ من است، پروردگار هر کار در من مهمات آمد رو به او میارم، کشایش کار من در دست پروردگار است. بعد از آن صوفیان گفتند ای حبیب خدا ما اخوف ما تخاف علیه. ای حبیب خدا چی چیز است که بر ما امتانت می ترسی؟ کدام عمل است که ما اون انجام ندهیم تا که باعث ناراحتی تو شود؟ کدام عمل است؟ حبیب خدا چی گفتند؟ فاخذ بلسان نفسی وقال هذا رواه ترمذی. حضرت گفتند زبانشان برآوردن، گفتند با دستشان زبانشان داشتند، گفتند اگر همین زبانتان محافظت کنید دیگر به یگان عمل شما من نمی ترسم. زبانهاتان محافظت کنید، زبانهاتان در راههای بیهوده صرف نکنید. زبانها باید همیشه پایبند ذکر خدا باشند. زبانها همیشه باید که خیرخواه باشند، دلالت کننده به خیر باشند. استاد من بابای ملا شریف رحمت الله علیه خدا رحمتشان کنه، حضرت میگفت سری که سجده ندارد کدوی بیبار است. سری که سجده ندارد کدوی بیبار است. زبان که حمد نگوید سوراخ دیوار است. این زبانی که حمد نگوید، زبانی که یاد خدا را نکنه، زبانی که حقیقت بیان نکند، چی بین او چی سوراخ دیوار فرقی نیست. و این خاطر حبیب خدا از زبان ما ترسید. ای امتان من گفت چگونه که من زبان داشتم، چگونه که من با این زبان خود حیات سپری کردم، اگر شما خواهید که امت اساسی من باشید پس از من عبرت گیرید. پس زبانهای ما باید مثل زبان رسول اکرم صلی الله علیه و سلم باشد. زبانهای ما باید عادتی مار، عادتی سگ نداشته باشد. گفته حضرت مولوی جنون من آدم گفته هستی کله جنبان، اگر پرسنت آدمی کلت همه جنبانی؟ بله آدم هستم. آدم بله، ما فرزند آدم هستیم. من آدم گفته هستی کله جنبان، چرا داری چرا داری؟ من آدم گفته هستی کله جنبان، از یادم رفت. تو اگر آدم هستم گفته و برای چی؟ تو داری مزاج خوی حیوان. تو چرا طبیعت حیوان در خودت راه دادی؟ چگونه؟
گهی چون سگ شوی در جنگ اخوان، گزی هر دیل را به زخم دندان. تو عادت حیوان در خودت راه ندی. این سگ است که از پای انسان ها و از اعضای انسان ها میگذد. تو به این زبان کسی را باید که آزار ندهی. افضل ترین مسلمان حبیب خدا گفت آن کسی هست که از زبان دستی و کسی آزار نمی آورد. ابو هریره میگوید یک شخص آمد از حبیب خدا پرسید اکثر آتش دوزخ داخل می شدگی به کدام خاطر است؟ حضرت گفتند الفم و الفرج. از حساب دهان و از حساب زنا دوزخ پر می شود. گهی سازی به هر کس خصلتی مار، دهی هر مؤمن را سخت آزار. گاه مثل مار میشه، مؤمن ها را آزار میدهی، مؤمن ها را از پیش دور میکنی. آنقدر زبان ترش است، آنقدر زبان دغل است که یک بنده خدا در پیش تو نشسته نمیتواند، یک بنده خدا در گرد تو جمع نمیشود، به خاطر که زبان درشت است، به خاطر که منهجت منهج شیطان است. حبیب خدا گفتن از زبانها تا میترسون. دادرها عزیز، برادرای مهربان، ترسیدن حبیب خدا معنای این را دارد که ما حبیب خدا را ناراحت میکنیم، ما حبیب خدا را از خود ما ناراضی میگردانیم. زبانهاتون چنان معامله با زبان کنین که همگی افسوس شما را خورد، همگی از شما سخن گوش کننده باشند. این حالت ما و شما نجات می‌یابیم. السلام علیکم حضرت داملا. برادر عمر گفتگی از دنغره این هفته یک 4 دانه لیوستر میگویم برای همون مسجد نو روان کردن که هفته گذشتهش در ما مهمان بودن خانه ده و گفتن در حقمون دعا کنید. و اینجا یک برادر عزیزم که پدرشون بابای سبز علی بود از گذشته است، در حقم دعا کنید، یک مبلغم برای آبادی مسجد روان کردن. و اینجا برادران از ناحیه واسه کلخاز میچوریم، خب در حقشون گفتن دعا کنید خدای مهربان این خیر و احسانهای برادر ما عزیز و عمر قبول بگردانی، در عوض این خیر و احسانهایشان خدایا برای اینها هم توفیق و هم از مال دنیا نصیب و روزی گردانی. آمین یا رب العالمین. السلام علیکم داملای عزیز. ملا امامی که افیان استفاده میبرد و میفروشد آیا حق ملا امامی دارد؟ سوال به خاطر هست که ما از پس این گونه امام نماز میخوانیم، چون سندش ضعیف میگوید که از پس هر یک نیک و بد نماز خوانید. اینجا در دلیل آورد است که عبدالله ابن عمر و انس ابن مالک از پس حجاج یوسف ثقفی نماز میخواندند که کان فاسقا ظالما، که حجاج یوسف ثقفی هم ظالم بود و هم فاسق بود، لیکن از پسش عبدالله ابن عمر انس ابن مالک نماز میخواندند. و این چنین حضرت دلیل آوردن ابو جعفر طحاوی در عقیده طحاویه، خیلی کتاب مشهور هم هست، عقیده صحیح هم هست، که حضرت میارد که عبدالله ابن مسعود از پس ولید ابن عقبه ابن ابی معید که کان یشرب الخمر، که وی نماز عرق میخورد میگه از پس نماز میخواندن. حتی در همین عقیده طحاوی آمد که عبدالله ابن مسعود تا 4 نماز بامداد از پسش خواندگی هست. خب این حجت هایی هست که از پسش نماز خواندن، لیکن
برادرای عزیز و گرامی، ما در شأن این گونه امام هایی که آن چیزی که با نص قرآنی حکمش حرام است که انکار این کسی گوید که نه اعوذ بالله اگر گوید حلال است و کافر می شود، وقتی اگر اینها را استفاده برد پس شما یک چیز فراموش نکنید. همون سعد ابن ابی وقاص وقتی از حبیب خدا خواستن که همیشه دعا کنن و دعایم قبول شود، رسول الله با او چی دستور دادن؟ اطب مطعمک تکن مستجاب دعوه. اگر تو خواهی که دعای تو را خدا شنود و دعای تو را خدا قبول کند، خوراک حلال گردان، حلق خودت از حرام نگه دار. مثلا آدمی که حرام خورد، آدمی که از حرام خوردن نترسید، بی پروانه رفتن گرفت، پس این در جزای پروردگار البته به البته روبرو می شود. لیکن علل خصوص برای ایمان باور کن این خیلی و خیلی جای تأسف است که وقتی ایمان پیشروی یک قوم کلان وقتی با این عمل چنگ زند، پس از خود اون قوم دیگر چی جای گیله مانده است. برای همین بهترین صورتش همین است که از پس این گونه ایمان نماز خوانده نشود، زیرا که وقتی شما میدانید که همون انسان چنگ زننده بر همین عمل است و شما در داخل خود نسبت وی نفرت دارید، شبهه دارید، خب همتون میشناسینش که یک انسانی هست که از روی دروغ سله و جلک و کله دارد، این خدمتگار اسلام نیست، این از آیت لقد کان لکم فی رسول الله اسوة حسنه که الله میگوید برای تمام ملا امام ها و برای قوم حیات پیغمبر، سرگذشت پیغمبر باید الگو باشد، درس باشد. این آدم که از او دور است، این باید محراب دما راه ندهیم. ما هر روز دعوت ما چیست؟ مردم از راه حرام خوری نجات دادن است. یکم چیزی که انسان، حتی آیت قرآن است که خدا از انسان عمل را قبول میکند که وی حلال باشد، وی پاکیزه باشد. از این خاطر برادر عزیز، این گونه انسان باید توبه به سوی خدا کند و رجوع از این گناه خیلی بدبختانه کند و بعداً اگر امامتی کند مرحمت، یعنی گناهی که اول داشت توبه کرد میلش، اگر علم داشته باشد پروایی نیست، لیکن زور باشد، پولدار باشد، خب خیش قومیت داشته باشد و نماز مردم خواندن گیرد، مردم اگر سکوت کند و داند یقین دانه نمازتون قبول نیست. نخوانین از پس این گونه انسانی که تقوا ندارد. من انشاءالله در باب ربا اکنون یک موضوع تیار کردگی هستم از ترغیب و ترهیب منظری، خدا رحمتش کنه. خیلی کتاب خوب هم هست که دیگر صاحبای کتاب صفتش میکنن که خیلی احادیث های خوب در کتابش جمع کرده است و از کتاب این حضرت بسیار چیزهای خوب هم جمع کردم که شاید تأثیر رساند که برادرای ما از این راهی پراتین خوری هم دور ایستند. انشاءالله این من یک جمعه یا دو جمعه به سمع شما میرسونم. لیکن حاضره در این قدر مختصر میگویم که این حق امامتی ندارد برادر عزیز، باید در محراب نباشد. بسیار جای شرمندگی است باور کنید. اکنون نیت کردیم که اگر دوام دادن گیرد بعد این ارگان های داخلی هست، بعد میسپاریمش، بعد میبرن محکمش میکنن. هم که شرمندگی میشود که یک ملا را به خاطر چی؟ به خاطر افیون فروشی وارد زندان کردن. این تن در همه ملاها میرسد. این قدر جایگوی بدبختی است. ملا باید که مثال در بین مردم باشد. مردم ملا را دیده باید که خودشان درست کنند. مردم زن ملا را دیده
باید زنهاشون مثل زنهای ملا کنن، مقصد با سطر باشن، زنهاشون با حیا باشن. بچه های ملاها را دیده که در کدام راه اونها قدم بزنن، بچه اکاشون تربیه خانه ملا را در خانهشان جاری کنن، نه اینکه از ملاها نفرت پیدا کنن. این پیشوا به خاطری هست که مردم از او عبرت گیرد، مردم راهی راست یابد. این بدبختی است باور کنید. حبیب خدا گفت سه طایفه در لعنت خداست، من اما قوما وهم له کارهون. یکتاش همون انسانی هست که مردم مجبور میکند که از پس من میمری و نماز میخوانی، دیگر علاج نداری. انا همین ملا در لعنت خدا هست. ولی خیلی زورا بسیار این کو علم ندارد، بچه ها خواندن آمدن علم دارن، نمیمانش که نماز مردم خانه و یک دهنگه به مردم رسانه، نمیمانه. این سوال الحال آوردن. السلام علیکم داملای شیرین سخن حاجی مرزا. من از شما یک خواهش دارم، التماس با این سوال من پاسخ دهید. شخصانی که با بینک ها یعنی فالبین ها اعتقاد دارد چی گفتنی هستید؟ دخترانی که در بینی هایشان نت میبندند میگویند که این ثواب است، درست است یا نه؟ من نت چه نمیدانم چی است، شاید گوشوار و همون چی باشد، نگینه ماندن باشد. بینیش سوراخ کردن است. این بینی را سوراخ کردن برادر عزیز، من در یک کتاب خدا رحمتشان کند زیورات بهشتی نام داشت، نگاه کرده بودم که همون صاحب کتاب خیلی وای گویم که اجتهاد خودش بود که اگر برای شوهرش بینیش سوراخ کنه و اونجا نگینه گذاره و خب و در نزد شوهرش خودش آرا و تارا دادن گیرد، این درست است گفته است. لیکن بهترین صورتش همین است که ما در یگان حدیث و در یگان گویم که از آثار صحابه، از زنهای رسول، از زنهای اصحاب تا حال ندیدیم که زن از اونها در بینیش مثال نگینه داشته باشد. چشم من نرسیده است، اگر باشم مقصد من ندیدم. به این خاطر بهترین صورتش همین است که ترکش کنین و در گوش هاتون همو گوشوارکاتون اندازین، گردن بندهاتون در گردن هاتون، دستمانه هاتون در دستمانه هاتون، همین خودش علاقه بهترین زینت است. برای همین نکنین، خوبترین صورتش همین است. این هم یه حرج دیگر از این مشکلات دیگر چی در کار همین کردن. شما زیباگیتان خواهرای عزیز، انشاءالله این صدای من که به گوش همه خواهرها رسیدگی هست و زیباگی شما آداب شما هست. اگر از هر دو جانب سوراخ کنی و بهترین میگویم اگر نگینه را در همو بینید گذاری و لیکن زبان داری که شوهر در پهلوی تو یک دقیقه طاقت ندارد، باور که نه نگینش میفارد، نه چهره زیباش میفارد، نه کرته قیمتش میفارد. از همه در بهترین نگین، بهترین زیباگی تو خواهر عزیز لفظ شیرینی توست، حرمتی توست. زنی خوب سیرت خواه نزدیش درو که آمیزگاری بپوشد عیوب. حضرت میگه اگر زنکی که تماما نمود نداره، تماما نمود نداره، گویم به حسن و به جمال است، خب مثلا خیلی همین مردک دیدن ده هم گویم زیباگی همون ده بدروگی همون ده خسته می شود، لیکن خدا فعل خوبش داده است، خدا آداب خوبش داده است، خدا در وجود او حکومت ایمانش جای کردگی است. حضرت سعدی میگوید که انا همین صورتی گویم بدی تو را، همون شکلی ناخوبی تو را، سیرتی خوبت، اخلاقی خوبت، انا همون چادری حیای تو، همون احترام شوهری تو، همه بدروگی های تو را میپوشاند، همه بدروگی های تو را نابود میکند. برای همین خواهر عزیز نصیحت من همین است، بهترین نگینه، بهترین زیباگی خوش به حالت که اگر شوهر از تو راضی باشد. و اینجا سوال اولی دادن نسبت فالبین ها، من عقیده ما گفته بودم که فالبین کافر است، فالبین ایمان ندارد برادر عزیز و گرامی، و کسی پیش فالبین می رود و هم ایمان ندارد. این حدیث پیغمبر خدا هست
کسی پیش فالبین می رود من اتا عرافا آمدگی است او کاهنا فصدق بما یقول و پیش فالبین می رود. بعضی از بچه های ما و شما بین عصر 21 ما را مذکوره هاتون علک بیدار است. شما امروز آنقدر علم دارین که باور کنین در گذشته این خیل علم ها وجود نداشت. اینقدر بیداری در شما هست. با بزم یعنی رفته پیش یک فالبین و جادوگر ده چارزانو میزنی و مشکلاتات بیان میکنی و آن چیزی که وی میگه تو باور کردی. حبیب خدا گفت به آن قرآنی که به من نازل شده است تو کافر شدی. برادر عزیز و گرامی، وی باید بقدرترین آدم در محله ما و شما آدم فالبین باشه. آیا چی بدبختی است که نزد در فالبین رنگ مزارا شیدگی است. خیلی مزارا را یک وقت همین تلاتون داشتیم در بالاشان، حاضر نوبت در فالبینا شیدگی است. ولی یک برادر اینجا مکتوب دارد میگوید خدشم دادن همه اینا سند دارد. بعد آدمای را خطیش صحبت بکنم به حجت نیست. یک نسخه داده است میگه نسخه را چیزی نویسانده است و میگه جانب من گشت گفت خیلی دور آمده این ارزشی $100 داشت نه که $50 هم بته. $50 کفایت میکرد و دادر تا همین اطراف همین گرد و بگیر 200 کیلومتر یگان چیز به تو ضرر نمیرسونه. همین را دارم در بر نگاه دار. همون بیچاره هم که اخلاصی بسته که همون را تنش دور نمیکنه. میگم مرا بته ما درم شبو بینم همون را در دست من نمیته. همین که اخلاص بسته باور کنیم برادر عزیز. وقتی درش هم اکشایی امتر یک خطی درست کشادگی یک دو سه نقطه مانده چی از وی نمیدانی. $50 نرین دادرای عزیز، نرین باور کنین گناهگار هستین. فالبینه روی ترش بتین. چگونه بعضی برادرای ما سوال میکنن که همین یک برادرم به نماز از قطیش همراهش گپ زنم یا نزنم، نانش خورم یا نخورم. نانی به نماز بخور. نانی آدم نماز نمیخوانه نانش خور. و همو لا اله الا الله میگوید و هم برادر مسلمانی توست، لیکن نان فالبینه نخور. زیرا حبیب خدا میگوید کل لحم نبتا من السحت فالنار اولا به. هر گوشتی که من الحرام هم آمده است، از حرام و از پاره و از ربا نشأ و نما یابد، این جسد ارزنده آتش دوزخ دارد. این یک برادر ما هم اینجا هستن. سحر اینجا ما یک جنازه گذرانیدیم. بابای تیمور خدا رحمت و مغفرت کنه که قوم ما و شما بود، اینجا نماز میخوان که امروز مهمان قبر است. خدا قبرش به روضه از روضه های جنتش مبدل گرداند. سوال کرد که یک خواهر اسلامی را یک جن غم داده ایستاده است که یا آب شفی را به گردن میگیری یا مکان تا ترک میکنی. همین هم از جمله سحر. به این خاطر نه آب شفیش به گردن گیریم، نه دستهیش به گردن گیریم، نه خاک شفیش به گردن گیریم، هیچ به گردن نگیریم. برادرها هست مولانا مرحمت حضور دارن، رفته همو بیماری هاتون خوانن، همگی همو جن ها همه گم میشوند و همو فالبین ها و جادوگرای میگن همش جن دارن. نروین دادرای عزیز، اول خصوص بسیارتر زنها پایبندن، کوشش کنین اگر که رفت کدام عائله کدام پیش فالبین رفت تو نکاح نداری، نکاح در حال بریده می شود. شما باز تاکید میکنم برادر عزیز، یگانه رجوع به خدا کنین. به نام آن خدا آنقدر اخلاص به فالبین داری یا به یک خبر داری، اگر همون نیم حصهش تو به خدا حواله کن، الله اگر مشکلاتی تو را دور نسازد، در قسم خوردگیم کفارت در پیش خدا میتیم. به خدا حواله کنیم برادر عزیز، رو به سوی خدا بیاریم. خب السلام علیکم داملای عزیز حاجی میرزا، من شما را به نهایت
دوست می‌دارم و اخلاص خیلی بلند دارم، زیرا شما سبب شدید که من راه درست را یافتم. دو سوال دارم. یکم، حج ضرور است یا زنگیری؟ این یک آدم پول دارد و زن ندارد، حج رود یا زن بگیرد؟ ما ها می‌دانیم که زن گرفتن سنت است. حتی رسول اکرم صلی الله علیه وسلم من رغب عن سنتی فلیس منی، کسی از این سنت من، از نکاح من پشت میگرداند و از من نیست. مقصد زن گرفتن هم این نعمت است. باید جوان زندار باشد، دخترها باید صاحب شوهر باشد. لیکن حج ضرورتر است، حج فرض است. وقتی اگر این مبلغ در دست ما آمد، اول حج میکنیم، بعدا خدا برکت یک رئیس جمهور زن خیلی ارزان کردگی است، بعد نه زن میگیریم. خراجات بیمعنی اکنون زن ارزان نیست، زن ارزش بلند دارد، فقط خراجات بیمعنی هایی که بود همگیش دروازه شد بست. خدا را شکر امروز برای ما و شما آسانی است برای زنگیری. و این خاطر اول حج انجام دهیم، بعد آمده زن میگیریم. دویم سوال، میگویند که حضرت برق را زیارت کنی حج قبول است و درست است. خدا رحمت کنه، همین حضرت برق ما یک 10 بار نام امیر کسی تودا گرفتم. همین نام نیست، باور کنید. ایرا کی نام مانده است؟ شما میدانید همین برق کی نام مانده است؟ برق قومای حضرت موسی. این بین ما و بین حضرت موسی چند هزار سال گذشت. این نام کیو دارد؟ یکم. دویم، خدا در قرآن کنتم خیر امتین خواند. ای امت محمد صلی الله علیه و سلم، شما از تمام قوم‌های پیش دیده شما بهتر هستید. و شما عالمای نمی زنده در حوض تاجیکستان دارین، زیارت کنین، افضل از برق است. شک نیست داده یکی نترسیم به دلتون که مردکا عالما را ای برق را بلند کردن. نه، عالم زنده را زیارت کردن از او بهره گرفتن است. و خدا در قرآن صراحتا اعلان دارد ای امت محمد، شما بهترین امت هستید. ما را بهترین امت میخوانند. خدا رحمت کنه، حضرت برق ما دشمنی نداریم. کسی هست خدمت کرده است، خدا رحمت و مغفرت کند. لیکن راهی که وی دارد همه میدانیم چقدر راه دشوار است، چقدر مشکلات های زیاد، چقدر خراجات های زیاد. اگر شما اخلاصی به همون برق هم داشته باشین، همون جمع مبلغ همون همسایه‌داریاتون را تقسیم کنین و در حق دعا کنین که خدا مغفرت کند، ان شاء الله زیارتتون قبول. اکو این حج می شود گفتگی، اگر تا آخر حیات از پیش قبر همون برق جدا نشوی و مبلغ حج داشته باشی، تو پیش خدا در برای نرفتن جواب بگوی. این معنی را نداره. این ترغیب کدام بیچاره ترغیب کرده است که مثلا اگر پیش همی بیاین ثواب حج میگیرین، گفته اولم کنی همین حجت، کنی حجت که ثواب حج انا نماز جمعه. برای آدمایی که دستشان نمیرسد، شرایطشان نمیرسند، بیا جمعه را خوان، ثواب حج خدا در نامه اعمال میتین. لیکن اگه اونجا رفته و تو حج قبول شد و این مبلغ را صرف نکنی و حج نکنی، این در گناهگاری، این حج نمیشود. حج از اینجا احرام میبندی، پولا میسپاری، میره اونجا در فردای حج بجا میاری، مشقت های حج میکشی، انا مرحمت حج تو قبول است. با این حج نمیشود دادر عزیز. برای من هر جا که رفتین زیارت، من که باب زیارت خیلی گفته بودم، ملال قومم شد، ملال بعض برادرای صاحب منصبم شد، لیکن مسئولیت است. من میگویم، باز میگویم دادر عزیز، زیارت ها را درست کنید. زیارتاتان از چارچوبه قرآن و حدیث بیرون نباشد. دعا کنید در حقشان، خدای رحمت و مغفرتشان کند. نروین مقصد سنگهای او را بوسه نکنید، قبرهای او را در دستاتان مالیده و دیدکاتان در نمالید، از او طلب کمک نکنید، گناهگار بشید. در حقش دعا کنید، خدا رحمت و مغفرت کند.
خدا خدمتات قبول کند. این از آن چیزی که از ما باید در اونجا رخ دهد. اون نانای تلی که میپزین خیلی کن باز همونا از ما ملال میشود، نماینده همون اطراف. اون نانهای تلی که میپزین، او گوسفنده هایی که پیشا دنکال کده میبرین، بیار فقیرا و بیچارا طالب علما، آخه میدانین چقدر ثواب در اینجا است اگر شما اراده ثواب داشته باشید، لیکن مقصدتان ریا باشد، خیلی مرحمت هم دروازه شده. خواهرم گرسنه، برادرم گرسنه، همسایه ها فقیر، نادارو، بعد یک آدمی که نه پروای گوشت دارد روزی در 500 کیلو گوشت می رود، 200 دانه نان می رود، اونا سیرن، دیگر اونا را چه احتیاج است؟ از صدقات للفقراء والمساکین، خدا اعلان میکنه صدقه را باید مسکین و فقیر خورد، آدمی دارا کجا میخورد؟ ای خدا رحمتشون کند. خب السلام علیکم بابای حاجی مرزا. از شما میپرسم که ما در عائله 14 نفر بودیم، از همه ما 7 نفرش از دنیا گذشتند، مردن حق است. بابای حاجی از شما با احترامانه میپرسم که از همین گذشتگی ها همهشان با مرگ مفاجا یا اینکه فاجعوی مردند و همهشان از سین 17 تا 36 ساله. یکی را آب برد، دوم را تاق زد، سومش را تیری دیدو رسید، چهارمش را کارچه زدند، پنجمش از بلندی هفتید. پدر هم ناگهانی در 68 سالگی. درباره همین مرگ مفاجا کمی هم باشد معلومات میداده. میگویند که صدقه بلا را میگرداند، اجل را نی. صدقه هم به قدر قوتمان میکنیم یا که میکردیم، از چی باشد که فقط مرگ فاجعوی نصیب ما شده است. با احترام مخلص دائمی شما سید اکرام، التماس مفصلتر نقل کنید. برادر عزیز، همه ما و شما باید عقیده به آیت قرآن داشته باشیم. اذا جاء اجلهم لا یستأخرون ساعتا ولا یستقدمون. اجلهای شما آمد، ساعت حیات شما مکمل شد، نابسته پیغمبر هستی، نابسته اولیا هستی، شیخ هستی، داملا هستی، ساعت حیات قطع شد، ساعت حیات تمام شد، مرگ ما به سراغ تو می آید نابسته. و این خاطر مرگ من در یک حدیث دیده بودم، صحت بودن حدیث خیلی خدا خودش دانا هست، که گفته بودن که مرگ فاجعوی، مرگ مفاجا، مرگ ناگهانی، مرگ راحت است. یعنی این راحت است گفتن. مقصد آدم یک باره از دنیا گذشتن که کسی را گویم دباغت ندادن، کسی را مورد مشکلات قرار ندادن. آی ببین بعضی آمان 1 سال، 2 سال، 5 سال در بسترهای بیماری خوابیم. خب اصلا همون خاندان کدام ما و شما رویم پرسیم، بسیارشان بیچاره از همون بیمار مانده شدگی است، دیگر توجهش هم نمیدن. حالا که این اسلام این خیلی نمیفرماید. اسلام تا آدم حاقیره باید حرمت کنی، باید بیمارداری کنی، از حال او خبر گیری. لیکن به هر حال هر چیزی که نباشد ای انسان است. به این خاطر این مرگی که ناگهان انسان میگذرد، اینش مرگ براحت است. حبیب خدا استعید للموت قبل نزول الموت میگوید. پیش از آنه که مرگ به سراغ تو میآید تو باید تیار باشی. مثلا وقتی همه عملهای تو تیار، قرضها نویساندگی، چی کم بوده که هست همش کتابت شدگی، دیگر برای تو مردن باید جای ترس نباشد. هر زمانی که میآید ما در حکم پروردگار ما راضی. و این خاطر برادر در خاندان شما یگان بلا و آفت و یگان ناشکری نیست، بلکه قضای الهی است. صبر کنین و در این راضی باشین. و حتی این 7 نفر دیگر باقی مانده است معنای را ندارد که مثلا شما صدقه کنین و یا یگان عمل دیگر را کنین و این 7 نفر را دیگر سراغ نمیکند. اینها را هم مرگ ها با به سراغشان می آید و همه ما را از این دنیا مرگ البته بیرون میکند. هر که آمد به جهان اهل فنا خواهد بود، آن که پاینده و باقی است خدا خواهد بود. و جز خدا همه ما و شما دنیا را
ترک میسازیم. السلام علیکم اکای حاجی میرزا، من سوالی به شما دارم. به عقیده بعضی آدم ها بازی نردی طهارت را میشکند، یا این گفته ها درست است؟ من طالب علم لیسه اینترنت مشترک ترکی و تاجیکی شهر کولاک و شما احترامانه خواهش می‌کنم که ما را دعا کنید برای آن که من به آزمان جمهوریوی میروم. خدا تو را در همه آزمون ها موفق گرداند و فتح و ظفر نصیب گرداند. آمین یا رب العالمین. سوالش نردوزی ها از یادم رفت. اصلا در کتاب کراهیت مختصر خدا رحمتشون کند میگوید همین بازی هایی که به غیر سنتی آبازی کردن، گوشتین گرفتن، تیر اندازی کردن که اینا از سنت های رسول هست. مقصد ورزش و بازی های نردی و شاهمات و ششکه و دمینا و خب باز قرطه بازی و همه اینها را به مکروهش رفتن. مقصد اینها را شما گفتن نزدیک نشوید. علال خصوص نردی بازی کردن این استثناء است. نردی که حبیب خدا حتی در حدیث مبارک شمس الدین ذهبی در کتاب کبائرش میارد کسی که نردی بازی میکند همچنان است که در یک ظرف خون خوک است و دستش در خون خوک انداخته است. انسانی که اگر به نردی بازی میرود، برای همین بهترین صورتش از این بازی ها ما دور باشیم. به خاطر چی؟ به خاطر از همه ده صاحبای کتاب میگوید حیات آدم قیمت است، حیاتش بیهوده میرود، ضایع میشود. 2 ساعت 3 ساعت 4 ساعت بعضی همون حتی بازی آنقدر در ذوق میارم که نماز ما نمیخوانیم. به این خاطر دوستای خدا بزرگا گفتن که بهترین صورت همین است که در این بازی ها نزدیک نشوید. خدا رحمت کند. اگر چنده که یوسف قرضاوی در فقه معاصر خود میگوید اگر یک کم برای گویم که خوش کردن ساعت حیات به پول باشد درست است، به پول باشد، لیکن پولکیش این یقین است که قمار از حرام است. یک سوال دیگر میخوانیم. به نام خداوند بخشنده مهربان. السلام علیکم بابای حاجی محترم. خدای تعالی سویه دانش شما را زیاد گرداند. در این روز مبارک جمعه دعا نماید که خداوند مهربان خواندن قرآن و با آن عمل کردن را بر من میسر گرداند. یکم دست چپ من از کار میماند، بعد از کار ماندن به حرف های عربی لا اله الا الله محمد رسول الله می براید. بعد 20 دقیقه حرف ها نامعلوم می شوند، دستم به کار می دراید. وقتی که با آدمان نشان دادم 20 روز هم حرف ها نبرآمد. سوالم به جواب ماند. زنی میگوید که این جزای کارهای بد است. من میگویم که بیگناه پروردگار است. خب مثلا این کدام خواهری بوده است که میگوید خب دستم از کار میماند، وقتی از کار ماندن همون لا اله الا الله در همین دست من با همون حرف ها نمایان می شود. وقتی که دست در کار در آمد این حرف ها گم می شود. یا اینا به مردم نشان دادم دیگر حرف ها نبرآمد، گفتن از حسابی گناه است. هرکی خواهر عزیز معنی را ندارد که کلمه لا اله الا الله در یگان اعضای شما برآمد و یگان بزرگی تر نشان دهد، یا شما را مردم رفته زیارت کنند، این معنی او را ندارد. برای همین جن ها همه کار میکنند، جن ها همه کار میکنند. حتی که همون یک کلمه اللهی که در پیش سیر برآمد دوشنبه است. دیدین
چقدر این مردم ما را سویه دانشش پس بود است که مردم رفته خاک همو را دارو گفته آورده خوردن. ببینید خاک همو را دارو گفته آورده در خانه خوردنی. خاک این که نعمت های زیبای خدا ماندگی در هم پری خاک. این چی بوده است؟ این گویا که چیزی مقدس بوده است. بسیار بدبختی است برادران. نو از همین نودای درختی مزارا در گردنمان کشال نو خلاص شدیم، با دنبال خاکش میگیریم. در گردنها چوی تو، در درختای مزار یک رشته دیگر کشال، همه برای کمک. نو از همینا کمتر جانمان خلاص شدگی است. برادر عزیز، این راه ما و شما نیست. ببینید این خواهرم جین دارد. این مولانا هم متخصصم در همین موضوع. خواهر عزیز، یکی مبادا قرطا نکند که من مثال میگم شما جین دارین، بلکه همه انسان جین دارد. خصوص همون انسان‌ها که این نشانه ها میبراید، اینا باز چند جین داشتنشان عیان شدگی است. باید اینا خوانند انشاءالله شفا مییابند. خب در گوشم دویم سوالش دویم آواز اذان است. ببینید همین نشانهای جین داشتن است. در گوشم دایم آواز اذان است. هوشم به اذان می شود، گپهای خانواده را نمی شنوند و حال به حال می خندند. خب هوشم را به آنها گیرم، به گوش گپم می گویند که هوشت را به اذان گیر. نمی دانم چی کار کنم. یعنی اگر اولادام گوش کنم، یک خطاب میشه به من که اونا را گوش نکن، اذان را گوش کن. خب ببین اینا جینن. خب خواهش دارم با سوال من جواب گویید تا در صف زنها شنوم. با احترام خواهر دینی شما از ناحیه مومن آباد، خدا رحمتشون کند. اکو جین ها میدانم این مومن آباد چرا دنبال مومن آباد گرفتن؟ او یک کسی دیگه هم جنت رفته بود. خدا نگه داره. برای همین خواهر عزیز جین است. این جین است. این شما خوانن انشاء الله گوشهاتون از آواز اذانم خالی می شود. دیگر این کلمه هم در دست شما نمی براید و شما انشاء الله باقی مانده حیاتانه مثل آدمای سالم انشاء الله می گذرانید. مردم از جین درک ندارن، ولی مردم ما تصورات جین ندارن. ولی فکر میکنن که همین عالم جین وجود ندارد، حالا که مخصوص جین آیت در قرآن است. سوره پاره 29 از قرآن خداوند مخصوص از عالم جین ما را خبردار میکنه. خیلی که تن منصیحت باشد انشاءالله اینا را من برای شما با همشه از آیات قرآن احادیث های رسول میرسانم. حتی شما بینید خدا در قرآن و ما خلقت الجن والانس الا لیعبدون، این آدم آفریدم و عالم جین آفریدم و هر دو اینها را دعوت بر عبادت خدا دارد که هر دو شما باید پایبند نماز باشین. یعنی جین ها را همین قدری که ما نمیبینیم، بیماری ها میبیننش، اونا هم باید نماز خوانن، روزه گیرن. خب همین طرزی که ما حیا داریم اونا هم حیا دارن. اونا هم زن دارن، فرزند دارن، اونا هم مسلمان دارن، کافر دارن، اونا هم نصرانی دارن، زردشتی دارن. ببین همه رویه در بین اونا هست. و این خاطر شما همیشه دادر عزیز خواهید که از ضرر جین نجات یابین، اولا پایبند 5 وقت نمازی با جماعت باشین و آیت الکرسی را شبها خوانید، در دستاتون تمام بدنتان مالید. بیرون و درون کجای میروین انشاءالله شما از ضرر جین نجات میابین. حاضر مختصرش همیشه گویم. اینجا یک سوال تعجیلی از دوشنبه بوده است برادران، اینجا همیشه جواب گویم. بعد بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم داملای شیرین سخن حاجی میرزا. ما از شهر دوشنبه با یک سوال داریم. همین را جواب درستش را گوید که با ما خیلی ضرور و مهم است. یک دو به ناموس و به ایمان رسانیم. ما گفتیم که برادر عزیز زبان چیزی نیست که یکدیگر را به ایمان گوییم، به ناموس گوییم، دیوس گوییم. ما اینا در حق نداریم برادر عزیز. شما دغلانه نگوییم. حتی همون ملا امامی که دغلانه رفتار میکند
این خدمت خیرسانه میگویند، نه در اسلام خدمتش میرسد نه در جامعه کس اسلام میشود. منهج رسول، سخن رسول شیرین بود، تأثیر بخش بود، به ناموس و به ایمان نگو در عزیز. حتی حدیث پیغمبر از کسی را کافر گوید وای کافر نباشد، کفر وای در خود همین انسان کافرگو میرسد. خب در دست چپ آدمیزاد رقم 18 با حرف عربی نوشته شده است، در دست راست رقم 81. ما همین را از 81 ترک کردیم، 18 را برابر 63 برآمد. یعنی که 63 مولود پیغمبرمان محمد صلی الله علیه وسلم. 18 این 18,000 عالم، 81ش را به ما میگفته که چی معنی دارد، تا که ما اثبات کنیم که این به ناموسی به ایمان فهمه. در آخر در حق ما یک دعا کنید: ای خدا شما را خیر دهد و قدماتون و حسنات و زبانتون از زبان بی آزار گرداند و از درشتی و از بدگویی خدا زبان شما را خلاص گرداند. و برادر عزیز، این موضوعی که نویساندیم راستی وار در پیش من شخصا اهمیت ندارد، چی در دست تو 18 می براید، چی در دست تو 81 می براید، چی در دست تو اگر 63 تولد پیغمبر براید، شخصا در پیش من هیچ معنی ندارد. تو هم برادر عزیز کسی باشی دعا خوان، انا همین رقم در تو پیدا شده است. اینم از گویم که کار جن ها خالی نیست و این خیل استنباط ها نکنین که از 81 18 را گرفتیم، 61 یعنی 63 عمر پیغمبر گوید در دست چپ و در دست راست ما مثال باز 81ش چی معنی دارد؟ نه، برای ما برادر عزیز همین شما بسیار ساده اید، بسیار ساده اید، مسلمان ساده می شود، بسیار ساده اید. این همین قرآن است، این همین قرآن است برادر عزیز. برای مردم مسلمان تا قیامت همین معجزه بس است. بس برای ما کلمه لا اله الا الله چی در آسمان براید، چی در زمین براید، چی در دستت براید، چی در چشمت براید، هیچ اهمیت ندارد. انا همین معجزه قرآن است. بس است، بس است برادر عزیز. حتی از خوجان زنگ زدن که همون گوسفندی که در تنش الله هست چیکارش کنیم؟ ما گفتیم بکشیم بخرینش، حلال است وای مال یا اخی وای چی است آخه در تنش الله برآمده است، باکی نداره. بگیر پوست شد دباغت بته جای نماز کن، گوشتکش بخور، نمیخری مادرایش کن، ما الحمدلله میخریمش. میترسه مردمه، باور کنید میترسه، از خدا بترسید، هیچ باکی نداره، تکیه به خدا کنید. اینو شما خودتان یک قضاوت کنید، من نه، خودتان در خانه‌تان یک گوسفند برآمد و همین که چیکارش میکنید؟ این خدا امر کرده است که خورید، این حلال است،